مثلا خوب است، صحت خوب است. چرا 24 ساعت میایم در فیسبوک و در مسنجر و در اینستاگرام مصروف هستی؟ چرا درس نمیخونی؟ چرا مثلا مطالعه نمیکنی؟ چرا نوشته نمیکنی؟ ندارم کتاب ندارم آقا دیگه نمیشه حوصله‌اش نیست. اینجا آمده این کاروبار چیزی نیست، حوصله‌اش نیست، درس خوندن مزه نمیده. Few minutes later. بیا اینم کتاب، اینم کتابچه، اینم قلم برات آوردم. از این بعد دیگه مشغول اینستاگرام و فیسبوک و مسنجر و این چیزایی که بیخودی است نشد. از این بعد دیگه مشق کنم نوشته کن، مثلا کتاب بخوان، درس بخوان، مطالعه کن در جایی برسی. یادت است که مثلا زمانی که در تازه در میدان هوایی آمده بودیم اصلا زبان بلد نبودیم، مثلا نمیفهمیدیم چی کنیم، در میدان مونده بودیم. یک ذره مثلا در آینده فکر کن، مثلا جوان هستی. از این بعد دیگه درس بخوان. راست میگی روزی کنم سلام بلد نبودیم. روز شاکت و تقیافتم چه خاصا در آلمان آمدیم، کسی نبود مثلا دست ما رو بگیره. داشت خیلی روزی سختی بود. راست میگی بخدا روزی که آمدیم مثلا اتاق نداشتیم، قریب بچه در آرک خواب کنیم، سرک خواب کنیم. اگر زبان یاد میداشتیم میرفتیم همراه کسی گپ میزدیم. راست میگی بخدا، راست میگی. ببخشید. خواهش میکنم. آره چرا چشم دیگه بعد از درس میکنم. قربان خدا بخیر باشی. تشکر که به حرف ما گوش کردین. خدا بخیر باشی.